نمیدونید با 2 تا سیب زمینی چه خوشمزه‌ای که نمیشه درست کرد. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد سیب زمینی رو درشت خرد کنید. داخل قابلمه منتقل کنید. روش آب بریزید و روی حرارت اجازه بدید آب پز بشه. یه قاشق چایخوری نمک و نصف لیوان از آب سیب زمینی ها رو اضافه و پوره کنید. یه عدد تخم مرغ هم اضافه و یک دست کنید. یه قاشق غذاخوری خمیرمایه، یه قاشق غذاخوری شکر، 500 گرم آرد اضافه و یک دست کنید. خمیر رو چرب کنید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. با دست چرب پف خمیر رو بگیرید و به 12 قسمت تقسیم کرده و چانه کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. روی چانه ها رو بپوشونید تا نیم ساعت استراحت کنه. در آخر هم 2 طرفش رو داخل روغن داغ سرخ کنید. حتما این دوناتای سیب زمینی رو امتحان کنید چون طعمش فوق‌العاده خاص و خوشمزه است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.